به نام خداوند بخشاینده و مهربان، با تقدیم سلام وقت همتان بخیر. هموطنان عزیز، آرزوی صحتمندی و سلامتی شما را دارم. سوژه امروز از ساحه حوزه 11 خدمت شما را می کنم. خب در نخست یک موضوع را می خواهیم ذکر کنم. همین ما با چیزی که در قسمت و تقدیر ما باشه باید راضی باشیم. خیر خود انسان نمیفهمه. گاه اتفاقاتی که پیش میآید شاید بر اثر بی‌توجهی باشه، شاید بر اثر عوامل دیگه باشه. اصلا دقیقا آدم نمیدانه که چی موضوع باعث میشه گاهی که آدم در مسائل دنیوی ضرر میبینه یا بعض اتفاقات دیگه پیش میاد. یکی از هموطنای ما که یک مقدار سرمایه داشت، متاسفانه روز گذشته بر اثر آتش سوزی به می مارکت خسارتمند شدن و جزئیات بیشتر از زبان خودشان میشنویم که چی عوامل باعث شده. ما می لحظه در ساحل لیسه مریم هستیم، بیننده باشین و میریم خدمت هموطنای ما، عزیزای ما که اینجا دیروز حادثه بر ما بیشتر جزئیات شریک بسازن که عوامل حادثه چی بوده. بیننده باشین. فقط منزل بالا را که میبینین عموما موکیت هست، موکیت ایرانی. پایین میبینین موکیت قالین ایرانی و ترکی بود دیگه. عموما همین دو منزل که مربوط ما میشه عموما کلش فرش و قالین بود. حدوداً چقدر سرمایه اینجا همین دوست ما هموطن ما اینجا سرمایه گذاری کرده بودن؟ حدود $4 الی $3.5 اما ارزش داشت، چون قالین های ارزشمند کلش در پایین بود. در حدود هر قالین، هر تخت قالین در حدود 35,000 40,000 23,000 اما ارزش داشت که زیادترش ترکی بود، ایرانی. او اطفایه را زنگ زد، اطفایه مرکزی را زنگ زد. اطفایه مرکزی خلاصه رابطه کرده اطفایه نایه 11 را منطقه برد بودن در ظرف 12 الی 10 دقیقه 12 دقیقه 15 دقیقه اینمی اطفایه رسید. چقدر از این اموال یا امی سرمایه که بود دوباره شما تانستین رو به دست بیارید؟ هیچ چیز دست آوردن نتونستیم، کلش حریق شد دیگه ایش خب من نمیفهم چیزی که بچه‌م دیده خود دیدم. این واقعیت که دستاشان از بوسیدن از همین نفره اطفایه، واقعیت که سیل تلاش خود کوشش به زحمت کشیدن. خب متاسفانه که این هموطن ما، شما همین وضعیت میبینید دیگه، تمام سرمایه را چیزی که در اینجا بوده از دست دادن. سلام، خسته نباشید. سلام، خوب هستین؟ خیر هستین؟ جانتان جان بخیر. شکر، بخیر باشین. اول قلبا خیلی ناراحت هستم به این که متاسفانه هر گوشه از وطن یا وطندار ما که صدمه میبینن قلبا ناراحت میشیم. خب دیگه مسلمان هستیم، شکر الحمدلله. و هم دیگه و دقیقاً حادثه چه قسم اتفاق افتید اگر با ما شریک بسازید؟ خب شما میتونید برای ما جریان حادثه را بگویید که چگونه اتفاق افتید، ساعت چند بود و کسی بود داخل اینجا یا نبود؟ نه خیر، اینجا خب کسی نبود، اینجا بسته بود. شام عموما مارکت ها خب بسته می باشه. ساعت 7 بجه بود دیگه، آتش سوزی صورت گرفته بود. پس تیم اطفایه آمدن در حدود 1.5 ساعت باز تمامش خاموش ساختن دیگه. دقیقاً ساعت 7 ساعت 7 بود، 7 الی 7:30 بجه. 7:30. باز شما را کی در جریان گذاشت؟ چگونه دود بلند شد این حادثه یا قبل از او شما اینجا رسیده بودین؟ نه خیر، ما نرسیده بودیم. باز همی همسایه که هستیم، همی همسایه دیگه که هست، باز همی اطلاع دادن. باز ما تا آمدیم دیگه. متاسفانه دیگه دود بالا شده بود، حریق زیاد بود دیگه. باز تا که چی کردن تیم اطفایه آمد، باز خوشبختانه باز دیگه تا 1 ساعت خاموش ساخت. 1 ساعت الی 1.5 ساعت. یعنی اطفایه زودتر عمل کردن؟ زود عمل کردن. بسیار خوب. کسی خو انشالله صدمه ندیده اینجا؟ نه خیر، کسی تا صدمه ندیده. دقیقاً اینجا فروشگاه یا مارکت چی بود
کدام اجناس فروخته میشد؟ فقط این منزل بالا را که میبینین عموما موکیت هست، موکیت های ایرانی. پایین میبینین موکیت های قالین های ایرانی و ترکی بود دیگه. عموما همین دو منزل که مربوط ما میشه عموما کلش فرش و قالین بود. خب عموما کلا اینجا فرش بود، یک انگر بود اینجا دقیقاً نه؟ مکمل این خود سوخت بود. یه سوخت دیگه مکمل هیچ چیز باقی نمانده بود. از حساب همین در پایین که میبینین کلش قالینای ترکی بود که یکی دانش هم ثابت نپاییده. خب کلش حریق شده بود. دقیقاً چی تشخیص شد تیم که آمدن اینجا چک کردن دیدن عواملی که باعث شده این حریق صورت بگیره یا آتش سوزی چی بوده؟ دقیق معلوم نیست به خاطر که تیم بررسی آمده بود، بررسی خود کرده تا بال اطلاع بر ما نداده. انشالله گفتن که ما یک چند روز در بر بگیره، انشالله ما تحقیقات کرده بر شما اول میتیم. تا بال دیگه منتظر اول از او هستیم، اول تا بار ما نداده دیگه. هنوز مشخص هم نیست که به کدام دلیل به آتش گرفته. خب بعد نگاه شورتی برق نبوده. از نگاه شارتی برق نبوده نه. خب بسیار خوب. یعنی معمولا دوستایی که میرن همین برق قطع میکنن، برق وصل بوده؟ نه خیر، برق همیشه وقت دیگر که وقت دکان بسته میشه برق قطع میشه. خب قطع میشه بعد از او باز خانه میره. خب امیدوار هستیم که جزئیات تازه‌اش ما در دسترس ما قرار بگیره که عواملی که باعث میشه، چون این با چندمین مرتبه است که چندین فروشگاه در این ساعات اتفاقا حادثات پیش می آید و در مجموع در شهر کابل اتفاقات پیش آمده که عواملش دقیقا معلوم شود که چی بوده، شارتی برق بوده یا یک عوامل دیگه باعث شده. فعلا هم کلا اینجا دیگه حریق شده. یه چیزه چقدر از این اموال یا امی سرمایه که بود دوباره شما تانستین او را به دست بیارید؟ هیچ چیز دست آورده نتونستیم، کلش حریق شد. فقط یک چند متر موکیت که در بالا شاید تصویر باز نشان بدین دیگه، باز اونها باقی مانده دیگه. قالین هیچ چیز هم کشیده نشد سالم، کل سوخته است. اونها در میبینید شما. بسیار خوب دوستا، یک بار شما این ساحه را ببینین. اینجا دیگه انگر بوده. اینجا انگر بود. همین دکانه که موکیت های قالین ایرانی و قالین های ترکی که بود عموما قیمت دمی قسمت ها بود. پایین بود چون مشتری ها می آمدن به خاطر در بالا موکیت بود، بالا شدن نمیتونستن. عموما قالین ایرانی و ترکی کلش قیمت باید این پایین بود که یک دانم سالم نبود. از این دو طرف همسایه‌ای که بودن این راسته دکانایی که هست اینام صدمه دیدن یعنی خسارتمند شدن؟ نه خیر یا صدمه نه. قالین فروشی و موکیت یا بوده یا نه فرق خیر، میکنه؟ دکان پالو را ببین به طرف دست راست هم چینی فروشید، به طرف دست چپ هم. خب بسیار خوب. میریم به طرف بالا. اینی وضعیت شما دوستا مشاهده کنین. نه ببینین که هیچ چیز باقی نمانده. وقتی که یک اتفاق پیش میآید حتی یک چوب هم باعث میشه، حتی یک شارتی برق، یک عامل بسیار کوچک باعث میشه که خسارتمند شود. خب اینی جنریتر هم که شما میبینین که بیام خوب است که انفجار نکرده کدام وضعیت بد دیگه که گرچه حالتش نامناسب است. خب اینجا کلا میز چوکی و چیزا هم بود، همه چیز فقط قالین بود؟ نه خیر، من اینجا قالین ایرانی و ترکی بود. میز که به خاطر بل دکان بود که اونجا هم دیگه تقریبا شما عکسایش گرفتین و مکمل حریق شده دیگه. یک چند دانه چوکی که به خاطر نشستن مشتری ها بود او هم حریق شده دیگه. از منزل زیر حتی برابر یک سر سوزن هم سالم چیز نامد به دست ما. این دوستا ببینین واقعا دردآور است و ناراحت کننده. بیا عزیزم، متاسفانه که هیچ چیز در حالت اولش نیست.
خب آمدیم به طبقه بالا. اینجا سقفش آین چادر بوده بله و رویش چی کار شده بوده فکر میکنم؟ روش آدمو پشم شیشه به خاطر که گرما پشم شیشه استفاده شده بود که دیگه متاسفانه به اثر آتش سوزی کلش حریق شد. پشم شیشه و قالین و فرش یا کلش اینا دم یک گفته دوستا دم یک پلته گپ است نه؟ هیچ اتفاق. اما اینجا قالینایی که باقی مانده یک چیز بسیار ناچیزه، بدت بخور نیست دیگه. یا فقط هم قالینایی است که پایینایش ثابت است، بالایش کاملا سوخته. مثل که موکیتا را میبینین به نو شکل شده. قالینا هم که به نو شکل است و موکیتا را میبینین که کاملا از بین رفته. حدوداً چقدر سرمایه اینجا امی دوست ما اما هموطن ما اینجا سرمایه گذاری کرده بودن؟ حدود $4 الی $3.5 اما ارزش داشت. چون قالینای ارزشمند کلش در پایین بود. در حدود هر قالین، هر تخت قالین در حدود 35,000 40,000 23,000 اما ارزش داشت که زیادترش ترکی بود، ایرانی بود. خب بیشترش ترکی و ایرانی بود؟ بیشتر ترکی بود، کمترش ایرانی بود. خب 3.5 لک $4 گفتم تخمینا. بله تخمینا. خب در اون یک جایی که خب ما متاسفانه یک اندازه از نگاهی که از نگاه امکاناتی که ما بتونیم امی آتش سوزی رو زود کنترل کنیم کمتر از در افغانستان. بعضی کشورهایی که پیشرفته است اونا میتونن با امو تکنیک یا سیستم که برشان عیار میکنن میتونن راحت تر کنترل کنن. اما چون محدودیت ها هست اینجا دیگه تیم خود امو مربوطه هم اینجا آمدن تا جای فعالیت خود داشتن، اما بازم میبینیم که چیز باقی نمانده. خب گفتنی شما یا خواست شما از مسئولین چی است؟ کدام گفتنی نداریم، کدام خاصی هم نداریم. فقط اگر میخواین که تجارتشان رشد کنه باید همراه ما همکاری کنه. دیگه همکاری از اون ما ضرورت داریم چون که سرمایه امن سوخت در گرفت. اگر که ما همکاری کنن خوبتر میشه. دوباره سر پای استاد چرا که دوباره سر پای استاد شیم و دوباره بتونیم که به مردم خود خدمت کنیم و همچنان ما از مردم مالای را که میبینین عموما پول شخصی نبوده، اگرایی میگیم، اگرایی هم داریم. دیگه همراه ما همکاری کنه که دوباره می دکانا را ترمیم کنیم، دوباره سر پای شه و ما بتونیم که از طریق همکاری از اموا همین پولی که مردم بالای ما داره امو را کم کم خلاص کنیم. بسیار خوب. یک بازار رقابتی است گاگای و بیشتر تجارا هم که هستن، یعنی کل سرمایه از اونا نمی باشند. اگه به شکل اگرایی که گفتین اونا سرمایه گذاری میکنن، مال میارن تا اینکه چقدر فروخته میشه یک چیزی که بر خودشان مفاد میگیرن و 4 نفر که اینجا کار میکنن. حدود اینجا چی تعداد هموطنای ما کار میکردن؟ حدود دیگه 4 نفر اینجا کار میکنن. 4 نفر کار میکنن. بله. خب یعنی 4 نفر فکر کنین که اول خب یک خوشحال به این هستیم که هموطنای ما خدای نخسته کسی در داخل اینجا نبوده. نه خیر کس نبود. نه خیر صدمه مالی جانی نیست، صدمه مالی است. انشالله که او موارد هم همکاری از مسئولین هم باشه و بتونن تیم تحقیقاتی هم این موضوع را بررسی کنن و در ضمن همکاریایی که شما گفتین داشته باشه خیلی خوب میشه و تا شما را دوباره به حالت اولی برگردین. در اینجا کمپلام بعضی قسمت ها دیده میشه و بدون از او چیزهای دیگه هم بوده که به فروش میرسیده، لیاف و کمپل و چیزها. بله اون قسمت کنج را که میبینین اونجا عموما کمپلا بود و این قسمت پایین میبینین لیاف بود. به خاطر همی روسیا زیادتر مردم سفارش میدادن و به خاطر همو ما هم تعداد زیاد را در این دکان داشتیم و در قسمت کنج را که میبینین چون آتش از پایین آمده بود صورت گرفته بود، اما قسمت کنج عموما کمپل بود که کمپل هم خودتان میبینین که این چیز دیگه ثابت نمانده، کاملا از بین رفته. حالا به خاطر دوباره به پا ایستاده شدن چقدر هزینه میخوره که این کار آغاز کنی؟ خب اگر شما خودتان میبینین که تنها میانگرا مصرف ازی بودن 4 لک 5 لک مصرف ازی میشه و همچنان پایین هم میبینین که به نمو شکل دکان کلان بود، به مو اندازه مالم زیادتر بود. دیگه موازینهش کمقه که از بین رفته در حدود 3.5 لک 4 لک دلار. شاید دوباره که سر پای استاد شود شاید در حدود پس 2.5 لک الی 3 لک دلار دیگه مال باشه که ما تا بتونیم که دکان خود به شکل اولیش پس برگردونیم. بسیار خوب.
تشکری میکنیم از اینکه بر ما وقت دادین، گرچه مصروف هم بودین. این قسمت هم یک تصویر همکار عزیز نشان بدین که گلکین بوده که اگر اینا سر موقع آگاهی پیدا میکردن میتونستن که بسیار اموال انتقال بتن، اما آتش سوزی به حد مطمئن هستم که بوده. خدا نگاه کنه، من یک بار آتش سوزی را از نزدیک می آتش سوزی نه که اما حادثه که می دود پخش میشه، حتی آدم نفس گرفته نمیتونه، اکسیژن نمی باشه، اونجا دیگه انسان طاقت آورده نمیتونه، که امکاناتش تا او حدی که می بود که انتقال میدادن، بازم یک گوشه از سرمایه باقی میمان. اما بازم به شکر میکشیم که هموطنای ما صحت هستند و انشالله که دودش غلیظ بود. دود واقعا دودش دود غلیظه. غلیظ بود، نمیشد. اون قسمت را که شما میبینین، اون قسمت را بسیار به یک مشکل کنه، دست ما یکم اوگار شد، دیگه آیین بریده، دیگه از اون قسمت همونجا را درش واس کردیم که تا تیم اطفایه از همونجا داخل شدن و همون قسمت کمپلا را که دیدین، از اون قسمت باز همون کمپلا را تانستن که خاموش کنن و همون راه پیدا شد که باز پایینم برن و پایینم خاموش کنن. وقتی که من داخل شدم دیگه دستی که دود غلیظ بود، حتی نفس کشیدن نمیتونستم. دیگه تشکری میکنم از تیم اطفایه، واقعیت که یعنی شما راضی هستین؟ بله راضی هستیم. بر سه وقت رسیدن دیگه. این کاری است که دیگه شد دیگه. همکاری خود از یاد کردن، کوشش خود از یاد کردن. ما هم کوشش کردیم که مالایی را که کم و بیش که در بالا بود دیگه نشد کشیده. متاسفانه وقتی او هم کشیده شد و دیگه استفاده نیست، قابل استفاده نیست. مثلا به موکیتا را که به مو شکل که بالاوای شریک شده، پاییناش جور مانده، به مو شکل قالینام است. این قسمت ها در پایینش بود و قسمت های بالاش عموما کلش شریک است. دقیقاً نو دیگه یک بار که امی که تنها امیر دود رسیده اما حالت اولی خود از دست داده دیگه. بله. این دیگه فکر نکنم که قابل فروش نیست. رضایت نیست. رضایت مشتری به این چیزا نمی باشه. خب بازم یک دنیا تشکر. قربانتان، سلامت، بخیر باشید. دوستا شما تصاویر ببینین، انشالله با دوستای ما که اینجا شاهدای عینی بودن با اونام صحبت ها رو می داشته باشیم. دوستا آمدیم به این قسمت بالاتری، اینجا بام است که وصل شده این فروشگاه. از این مسیر اینا خواستن که بعض اموال انتقال بتن. سلام، خوب هستین؟ بخیر، بیاین بالاتر بیاین. شما هم یکی از شاهدای عینی بودین دیگه. من همسایه بغلش هستم. خب چی گونه اتفاق افتید؟ کم پیشتر بیاین، شما خوب بودین و آتش چقدر شعلهش بیشتر بود؟ امکانات نبود که بتونین مهار شوه یا حداقل مال انتقال داده شوه؟ والا رای کلم ما زمانی که برای ما زنگ آمد و خودم استراحت بودم، زنگ آمد که لیسه مریم دکان در گرفته و سر بسیمه مقصد برآمدیم حرکت کردیم که خانه کارتی پروان است. از خانه شما نمیدونستین، فکر کردین که حادثه در دکان شما اتفاق افتاده؟ فکر کردیم که در دکان ما حادثه صورت گرفته. دیگه خانه که برآمدیم دود که دیدیم دیگه قسمت از کارتی پروان این دود اینجا معلوم میشد. دیگه ما تا آمدیم توکل به خدا گفتیم دیگه هر چی شد. سرکای لیسه مریم بند بود که آمدیم دیگه آتش بسیار زیاد بود، به حد به اندازه آتش دود زیاد بود. دیگه باز کلگی سر بسیمه هر کی مال به کش و مالای خودم میکشیدن از دکان و دست پاچه بودن. دیگه ما همسایه بغل بودم، یک تعداد مال بیرون کشیدم. دیگه وقتی که دیدیم که آتش زیاد شد خواستیم که آمدیم کمک شیم که تازی که آتش هم یار کنیم. وقت دیگه از وقت گذشته بود. از وقت گذشته بود. قسمت های پان مکمل آتش بود. از بالا دیگه بازی قسمت هایی را که میبینی خودتان دیگه که جبل و چکاش و چیزا پراندیم. یک تعداد مال موفق شدیم که از اینجا بکشیم پرتیم پان.
شما خود صدمه ندیدین دیگه چیزی؟ نه فضل خدا احسان و پروردگار چیز صدمه ندیدیم. صدمه مالی منظورم است. امور میگم مام دیگه اتفاق چی نامد؟ خب باز همکاری خب طبعا می باشد یک جایی که اتفاق میفته قلبا آدم ناراحت میشه، باز همسایه آدم از خود آدم است دیگه. یکی شما هم کمک کردین تا جای تلاش خود کردین، اما حادثه که پیش میاد دیگه او به یک لحظه است، به یک لحظه است. تا جای اون همکاری رو هم کردین. خب شما چی گفتنی، چی تقاضا دارین از مسئولین به خاطر ای که امی سرمایه گذارا یا عزیزای ما که ولو یک کاروبار شخصی دارن، به خاطر مهار ساختن این حادثاتی که پیش میایه باید چی گونه باشه، چی نه و امکانات برشون؟ والا خدا خیر بده مسئولین، ما ازش راضی هستیم به خاطر که همین بغلش هتل خود ماست. پرسنل هتل ما خبر شد، دکاندار زنگ زد، تلفنش گل بود. برای ما رو برادر کلانم زنگ زد و او در شهر بود. در شهر بود، به او زنگ زد که دوت نبرای از دکان همسایه دکان. او اطفایه را زنگ زد، اطفایه مرکزی را. اطفایه مرکزی را زنگ زد، اطفایه مرکزی خلاصه رابطه کرده اطفایه نایه 11 را. منتها برات بگویم در ظرف 12 الی 10 دقیقه، 12 دقیقه، 15 دقیقه اینمی اطفایه رسید. خب ما امیر شنیدم گفتن یک ساعت بعد، من گفتم یک ساعت بعد اگر رسیده باشن خیلی دیر است، اما اینا شما گزارش دقیق گفتین که در ظرف 10 دقیقه ما عین شاهد هستیم که چند دقیقه دوام کرد آتش سوزی. آتش سوزی امکان داره که یک ساعت وره دوام کرده باشه. دیگه وقت دقیقش که از گفتن نمیتونه، دروغگویی نشه. امکان داره که یک ساعت وره دوام داده باشه. منتها اطفایه با سر وقت رسید، بسیار زحمت خدا کشید دیگه. ما بسیار دست به پاچان بودیم. هم یک لحظه اطفایه یک بچه را من دیدم داخل دم کنج آتش بود، بغلش دکان ما بود. ما گفتم که رفتم بیخی دم عین آتش در آمدم، دم دود چیزا در آمدم. اما یک بچه با بلنک اکسیژن در پشتش، بلنک اکسیژن در پشتش بود دیگه. امور گفتم لالا همون قسمت بگی که همون آتش رو اون قسمت کل نباشه. و بیچاره بسیار خیر بینه، زحمت خدا کشید. اون قسمت شنگه که اگه شما باز ببینید بغل شنگ اون طرفش دکان ما بود دیگه. دود داخل دکان ما رفته بود. با اون بچه گفتم اونجا لالا بگی دیگه. ما چون نه ماکس داشتم نه دیگه، منتها اون بچه دیدم که یه رقم ماکس پوشیده بود، اکسیژن در پشتش بود دیگه. بسیار انسانیت که گفت سعید برد تو برای از اینجا که گفت را کدام چیز نشه مرا کشید اون قسمت. منتها یعنی سعی تلاش از اونا واقعا قابل افتخار است، به ای که در هر حادثاتی که پیش میان واقعا تیم اطفایه و تیمای دیگه که هستن اونا واقعا از دل جان زحمت خود میکشن. با خدا لالا دیگه شخو من نمیفهم چیزی که بچه‌م دیده خود دیدم. این واقعیت که دستایشان از بوسیدن از همین نفره اطفایه، واقعیت که سیل تلاش خود کوشش به زحمت کشیدن، جان خود در خطر انداختن و خیلی گفته یگان تا پر سرعتم کار کردن و وقفه نداشتن و پشت گوشم نکردن و منتها زحمت خود بسیار زیاد کشیدن. قربانتون، یک دنیا تشکر. بخیر باشین، سلامت. قربانتون. دوستان این قسمت هم شما میبینین که بعضی چیزایی که باقی مانده از حادثه دیگه، مثلا این قالین قیمتش چقدر باشه؟ حدوداً شاید 20,000 خوب بوده، اما دیگه چیزی است که فرسوده است دیگه، به درد بخور نیست. اینجا دقیقاً دوستا اتفاق که ما حدس میزنم همینجا افتیده که دوستام گفتن همینجا آتش شعله‌ور شده، آتش جرقه کرده، حال جریان کار آمد. اون طرف خانه‌های مسکونی هم دیده میشه، خانه‌های مسکونی آمد و این چیزایی که باقی مانده از این حادثه است. امیدوار هستم که دیگه این حادثات هموطنان ما نبینن و روزای خوب و خوش را در پیش داشته باشیم. دوباره ترمیم کاری آغاز شده و شما میبینید که یک تعداد آمدن کار میکنن، قسمت ها را پس ترمیم میکنن، جور میکنن. همیشه همه هموطنان ما از حادثات طبیعی و غیر طبیعی و همه حادثات در امان خدا باشند. همه هموطنان عزیز، گزارش امروز خود اینجا به پایان میرسونیم. امروز من واقعا کمک ناراحت هم بودم، شاید با طریقی درستش نتونسته باشیم بر شما گزارش تهیه کرده باشیم، چون
میگه چه عضوی به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند قرار. ما مردم هستیم که زیادتر صدمه را دیدیم و امیدوار هستیم که بعد از این کمتر ببینیم و روزای خوب و خوش را در پیش روی داشته باشیم. تشکر از همراهی حوصله‌مندی شما. بر همتان خوشبختی آرزو میکنیم. در پناه عزت منان باشید. خدا نگهدارتون.